به نام یزدان منان، به نام خداوند خورشید و ماه که دل را به نامش خرد داد و راه. جزور آمدان کردگار سپهر، فروزنده ماه و ناهید و مهر. به دانش گرا و به دوش و بلند، چو خواهی که از بد نیابی گزند. ز دانش دل پیر برنا بود، توانا بود هر که دانا بود. ز دانش در بینیازی بجوی، مگر چند سختیت آید بروی. ز نادان ننالد دل سنگ و کوه، از این راه ندارد بر کس شکوه. فرزند هنر باش نه فرزند پدر، که فرزند هنر زنده کند نام پدر. ای فرزندم دل بندم هوشیار باش، در دنیا یک راه بیشتر وجود ندارد و آن راه راستی و درستی است. فرزندم از پروردگارت کردار نیک، پندار نیک و گفتار نیک برایت آرزومندم. ای فرزندم از میان هزاران نام نیک ایرانی و آریایی، نام نیک و زیبای آهیر به معنای آتش را برای تو برگزیدیم. فرزندم وجودت همچون کوه استوار و سرشتت چون دشت سبز خرم باد. ای اهورامزدا این دردانه را به تو می سپارم، در پناه خود نگه دار. این نام بر همه اقوام و خویشان فرخنده باد. آهیر نامت جاودان و فرخنده باد. مبارک.